بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على سیدنا رسول الله وعلى آله واصحابه ومن والاه. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. از کانال 2 تلویزیون شارجه در خدمت شما بینندگان محترم هستیم در برنامه روح رمضان، در این ماه مبارک، ماهی که به ما روحیه میدهد، ماهی که به ما صبر میدهد، ماهی که به ما امید میدهد، ماهی که به ما فرصت میدهد از معنویت استفاده کنیم، از ایام، از لحظات، از ساعات، از شب و از روز این ماه فرصت داریم که از آن استفاده کنیم که این فرصت ها دیگه تکراری نیست. عرض کردیم که تلاوت قرآن و انفاق و نماز، این یک سه صفت لاینفکی است که به انسان مؤمن و مسلمان چسبیده. یعنی این که ما قرآن بخوانیم، نماز بخوانیم، انفاق کنیم، به خصوص در این ماه، به خصوص در رمضان. نماز 5 وقت به جای خود، به اضافه نماز 5 وقت، نماز تراویح، نماز قیام، نماز سنت، نماز تلاوت قرآن همیشه داریم در رمضان بیشتر، روزی 1 جز، 2 جز، 3 جز بیشتر. بعضا میشه که خدا بهشون توفیق داده هر 3 روز یه ختم میکنن، یعنی روز 10 جز میخونن. آقا روز 10 جز. خیلی از اهل علم، خیلی از علما جلسه تدریس را تعطیل میکردن، مشغول میشدن به تلاوت قرآن در ماه رمضان. آقا هر کاری داری کنار بذار، مشغول تلاوت قرآن. بعضا در خانه هایشون حلقه قرآن و تلاوت قرآن دارن، بسیار عمل مبارکی. از بعد از نماز تراویح تا پاسی از شب انسان میتونه قرآن بخونه، بسیار خوبه. هم خود و هم بستگان و هم بالاخره مهمانان از تلاوت این قرآن بهره بردند. چرا عرض کردم که صفت لاینفک انسان مسلمونه؟ بریم در سوره فاطر آیه 29 جستجو شویم که چی میفرماید؟ میفرماید ان الذين يتلون کتاب الله 1 و اقاموا الصلاة 2 و انفقوا مما رزقناهم سرا و علانیه 3 تا شد ها، 3 شد. حالا اینها امیدی به چه دارن؟ یرجون تجارت لن تبور. اینهایی که قرآن تلاوت میکنند، نماز برپای میدارند، در پنهان و در آشکار صدقه میدهند. و انفقوا مما رزقناهم سرا و علانیه. اینها امید چی دارن؟ یرجون تجارت لن تبور. اینها به امید یک تجارتی، یک بازرگانی که هرگز شکست و ضرر درش نیست هستند. هرگز در این تجارت ضرر نیست. لن تبور، لن تخسر. یرجون تجارت لن تبور. کی؟ روز قیامت. لیوفیهم اجورهم و یزیدهم من فضله. که خداوند پاداششون روز قیامت بده و از فضل و کرمش به ایشون بیشتر عطا فرماد. انه غفور شکور. سبحانه و تعالی. بسیار آمرزنده و بسیار شکر پذیر است. توبه پذیر و شکر پذیر است. سبحانه و تعالی. حال وقتشه که من و شما در این ماه مبارک قرآن بخوانیم. ببینید 3 صفت لاینفک. تلاوت قرآن تمام شد، الله اکبر، نماز ولا سنت یا فرض تمام شد، انفاق، دست تو کیسه، این طرف اون طرف، به این بده به اون بده، مخفیانه، شبانه، به طور آشکار و علن، به این بده به اون بده. حتی برای تشویق دیگران بگذار که دیگران شما را ببینند که دارید انفاق میکنید. بله ما انفاق میکنیم که شما هم انفاق کنید. ما انفاق میکنیم که شما هم یادآور شوید. ما انفاق میکنیم که شما هم یاد بگیرید. چه اشکالی داره؟ ما همه مسلمانیم، دست به دست همدیگه داده و این 3 صفت را مرتب انجام میدیم. روزانه یتلونک. در صیغه مضارع اومده ها.
استمراریت داره. یتلون کتاب الله، همیشه میخونن، نماز برپا میدن. و انفقوا مما رزقناهم سرا و علانیه. ان تبدوا الصدقات فنعما هی. اگر صدقات را آشکار کنید کار خوبیه، آشکارا و به طور خیلی واضح و روشن جلو چشم مردم صدقه بدهید تا یادآوری شوند دیگران، درسی به دیگران باشد. و ان تبدوها و ان تخفوها و تبدوها، بعد میفرماید که اگر که به یک نحوه مخفی کنید بهتر است برای شما. و تؤتوا الفقراء، و به فقرا بدهید. به فقرا دادن یک شرایطی دارد، بدون منت. باز در سوره بقره هست، بهش میپردازیم. پس یک، تلاوت قرآن. دو، اقامه نماز. سه، صدقات و خیرات. این افراد تجارتشون، بازرگانیشون شکست ناپذیره. با خدا تجارت کردن. و کسانی که اهل انفاقن میدونن، کسانی که اهل انفاق هستن میدونن که با خدا تجارت کردن هرگز ضرری ندارد و خداوند به اونها چند برابر میدهد، اضافه میکند، برکت میدهد در اموال. در اموال کسی که صدقه میدهد و زکات میدهد برکت میآید. چگونه؟ کسی که اهل صدقه است و اهل انفاق است ازش بپرسید میتونی. پس این صفت برای انسان مؤمن هست که مرتب انفاق کند و قرآن تلاوت کند و نماز بخواند. یا به ترتیب میخواید به ترتیب آیه باشد، قرآن بخواند، بعد از قرآن نماز بخواند، بعد از نماز برود و روزانه انفاق کند. روزانه. من به یکی از اهل خیر گفتم کاری کن که روزانه در تمام دنیا شما خیر کنید. چگونه؟ گفتم که بروید و حساب باز کنید. به خصوص در کشورهای آفریقایی شما یک چاهی حفر کردید برای اینکه مردم از آبش استفاده کنند. آب آشامیدنی ندارن در برخی از مناطق در آفریقا. 20-30 کیلومتر میروند تا اینکه 20 لیتر آب پیدا کنند، اون هم چه آبی؟ آلوده. حتی در مناطق بلوچستان، سیستان و بلوچستان، آب آشامیدنی نیست. در گودال‌های آب جمع میشه، میرن آب میارن. یا مسجد نیست، یا مدرسه نیست، بنا میکند و این میخواهد که هر روز این انفاق و این خیرات ادامه داشته باشد. شما حسابی باز میکنید که روزانه بشود از این حساب کاست و کم کرد و به فقرا داد. افرادی را بگمارید تا از حساب شما ولو که اندک باشد ولی به شکل روزمره نصیبشون بشود. از این چاه آب آشامیدنی و از این مسجد و از این مدرسه و از این یتیمخانه و از این زایشگاه و از این درمانگاه و از این بیمارستان روزانه به شما اجر میرسه، استفاده میشه ازش. پس خود وارد عمل شو و این کارها را انجام بده. لله وحده لا شریک له. نه درش ریا باشد، نه درش خودنمایی باشد، نه درش تظاهر باشد، نه درش این که شما به رخ دیگران بکشید، نه درش منت باشد. این کار را انجام بدهید. اگر درش منت بود صدقات و خیرات شما باطل است. لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والاذى. صدقه و انفاق خود را با منت و اذیت کردن دیگران، به معنی دیگه اذیت کردن فقرا، باطل نکنید. قول معروف و مغفرة خیر من صدقة یتبعها اذی. یه حرف خوب و یه گذشت خیلی بهتر از نفقه است که توأم با اذیت و آزار فقیر باشد. اذیت و آزار فقیر چند نوع داریم. شما
در ظاهر نه اذیت میکنید نه آزار، ولی در باطن غیبتش میکنید. این به خیر و صدقه من زنده است. سال هاست من به اینها پول میدم. شما نگاه کنید اینی که ماشین داره مال منه. پشت سرش رفتی رسواش کردی. چرا؟ اونجا که میفرماید که باید اخلاص داشت و باید برای خدا کار انجام داد، یعنی آقا کسی نفهمه. درسته شما در جلو اذیتش نکردید، ولی اومدید پشت سرش صحبت کردید. اومدید گفتید که این روی زندگی این و خانوادهش روی صدقات و خیرات منه. تمام شده، باطل شد. و چه بسیار صدقات و خیراتی که اینطوری باطل میشه. چرا لب روی هم نگذاشتی و چرا خیر خود را کتمان نکردی و باعث بطلان این خیر و این صدقه عظیم شدی؟ رب ادخلنی مدخل صدق و اخرجنی مخرج صدق. ادخلنی مدخل صدق بوده با انفاق و با صدقات و با اعانت و با کمک به ایشون، اما اخرجنی مخرج صدق نبوده. خرابش کردید آقا. اومدید آبروشو بردید. نه اینکه بعدش گفتید، همین که گفتید این با خیرات و صدقات من زنده هست، یعنی تحقیرش کردید. تحقیرش کردید. این رو بنده عرض میکنم که یک نصیحتی برای خودم باشد و برای شما بینندگان محترم. لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذی. صدقه خود را با منت و اذیت گذاشتن باطل نکنید که بی نتیجه می شود. زحمات شما بی نتیجه می شود. پس برمیگردیم. آیه سوره فاطر میخواهد به ما بگوید که ای مسلمان همیشه قرآن تلاوت کن، همیشه انفاق کن، همیشه نماز بخوان که این تا پایان عمر همراه توست. ممکن نفر بپرسه آقا انفاق که برای پولدارانه نه برای من؟ نماز روزش که میتونم انجام میدم، ولی من که چیزی ندارم. آقا به اندازه‌ای که دارید، همون که دارید. چه بسا همون 1000 تومن شما، همون 1 تومن شما از لحاظ معنوی و اخلاص به مراتب بالاتر از میلیون‌ها تومنی است که دیگران خرج میکنن. بستگی داره به اخلاصی که شما در انفاق میکنید. نه اینکه حالا من ندارم نبایست. زمانی که مسئله انفاق میشه دیگران تصور میکنن که آقا این آیه خطاب به پولدارانه. نه، شما که پول ندارید هم باید انفاق کنید، ولی به اندازه‌ای که دارید. در حدیثی داریم که چه بسا 1 درهم از 1000 درهم با ارزشتر باشد زمانی که شما با اخلاص این را اخراج کردید، به فقرا دادید. پس هدف نه این است که شما چه کمیتی یا چه عددی پول داشته باشید که انفاق کنید. هدف اینه که ما پرورش بیابیم، عادت کنید، خود و بچه ها اهل انفاق باشید. حتی اعضای خانواده، فرزندان را عادت بدهید به انفاق. آقا به فقرا برسید. کسی که نداره کمک کنید. کسی که هنوز حقوقش نگرفته بدهکاره، اگر میتونید بدهیش رو بدید. کسی که نان نداره، کسی که گوشت نخریده 2 هفته است، بهش پول بدید تا گوشت بخره برای خانواده. یا بروید براش گوشت بخرید بیارید خونه بهش بدید. یاد بدید به فرزندان تا اهل انفاق باشن، اهل صدقه باشن. پس ای مؤمن اگر بخواهی که تجارتی داشته باشی که هرگز ضرری درش نباشد و یک بازرگانی که همیشه با سود تضمینی درش باشد، این روشی که خدا به ما یاد داده، تلاوت قرآن با طمأنینه، با آرامش. بعضا قرآن میخونن آقا اول سوره فاتحه بعد بقره باز میکنن، همینطور میرن جلو بدون طمأنینه، بدون آرامش. حرف ها را صحیح تلفظ نمی کنن. براشون مهم نیست که فتح و ضمه درست شد یا نشد، مهم اینه که این صفحه این قرآن خوندن نیست.
میفرماید در سوره مزمل آیه 4 و رتل القرآن ترتیلا. قرآن را شمرده یکی یکی بخوان. چه عجله داری؟ بخوای ختمش کنی زودی بگن ختم شد؟ نه. بگید که آقا ما در رمضان 20 تا ختم داشتیم، 30 تا ختم داشتیم. خب چگونه؟ سوال اینجاست. تلفظ حروف. من بارها به این مسئله اشاره کردم. اگر یک ختم داشته باشید در ماه رمضان و صحیح و شمرده قرآن خوانده باشید، بهتر از 10 ختم است که با عجله و حساب نشده خوندید. حروف را از مخرج تلفظ نکردید، ادای حق حرف را ندادید و حتی ممکنه غلط هم تلفظ کردید. پس هدف کثرت ختم قرآن نیست، هدف کیفیت تلاوت و ختم قرآن است. مثل صدقات که باید درش اخلاص باشد، قرآن در تلاوتش باید که درست و صحیح خوانده شود. ولله. میمونه به نماز. نمازی که ما با عجله میخوانیم روز قیامت جمع میکنن و به صورت ما میزنن و میشیم دزد نماز. پیامبر از صحابه پرسید میدونید دزد نماز کیه؟ عرض کردن نه رسول. گفتن کسی که نه رکوع و نه سجودش کامل نمیکنن. الله اکبر، سمع الله لمن حمده، الله اکبر. یه کلیپای نشون میدادن تو اندونزی بود، توی جای دیگه بود، میخوندن نمازهای تراویح. الله، این مسخره هست. این نماز مسخره هست، نماز نیست. همچون نمازی بهش نزدیک نشوید. نمازی که با عجله خونده شود و نمازی که با شتاب خونده شود از گردن شما ساقط نمی شود. برعکس کلی هم گناه دارید، معصیت دارید، برای اینکه این نماز را با یک عجله و یک شتابی خوندید که روز قیامت از شما پذیرفته که نمی شود هیچی، همه به صورت شما زده می شود. پس هدف طمأنینه و آرامش در نماز، در رکوع و سجود، و هدف اخلاص در انفاق، و هدف درست تلفظ کردن حروف و آهسته و با طمأنینه خوندن تلاوت قرآن هست، نه عجله، نه با عجله. خداوند به من و شما توفیق بدهد که اهل تلاوت قرآن به وجه صحیحش باشیم و اهل انفاق با اخلاص باشیم و اهل نماز بر پای داشتن نماز، چون که اقامه نماز که میگویند یعنی و اقام الصلاة، معناش اینه که آقا اگر با عجله نماز خوند الله اکبر سمع الله لمن حمده، اقامه نمازی نبود. زمانی اقامه نماز هست که با طمأنینه و آرامش توأم باشد. خداوند به من و شما توفیق بدهد که این صفت خوب را همیشه داشته باشیم. از اینکه بیننده برنامه روح رمضان از کانال 2 تلویزیون شارجه بودید کمال تشکر دارم. خدا را میخواهم که از ما بپذیرد. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین و صلی الله وسلم و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.